وقتی که انسان دمی آخرش می شود، بین باز 5 ملائکه نزد جان گرفتن او می آید. یکمش داخل می شود، می گوید السلام علیک یا عبدالله، ای بنده خدا، سلام و رحمت خدا بر تو. اگر بنده نمازخوان و بنده خدا ترس باشد، هم معامله از جانب این 5 ملائک پیش از جان دادن می شود. می گفت است السلام علیکم ای بنده خدا، انا مؤکل بارزاقک. اگرچه رزق رسانی تو خدا بود، لیکن من همون ملائکه بودم که او رزق به تو می آوردم می رساندم. فطلبت الارض شرقا و غربا فما وجدت من رزقک لقمه. امروز من تمام روی زمین دور زدم، لیکن از رزق تو ای بنده خدا یک لقمه دیگر نیافتم. رزق تو تمام شد. بنده از جانب رزقش امیدش کنده می شود. دویمش داخل می شود، من همتا سلام می دهد، من کی هستم؟ من همان ملائکه هستم که بر نفسهای تو وابسته بودم، که نفس تو را بیرون می بردم، درون می دراوردم. امروز هرچی که کافتم دیگر از نفس تو دیگر نفس نیافتم. یعنی نفسهای تو هم چی شد؟ تمام شد. رزق تو تمام شد، نفس تو تمام شد. داخل می شود دیگرش، من وابسته بر نوشیدن آبهای تو بودم. امروز بالای زمین دور زدم، برای نوشیدن تو یک قطره آب نیافتم. امیدت ای بنده خدا از نوشیدنم کنده شود. از نوشیدنم بنده در او حالت چی می شود؟ امیدش کنده می شود. دیگرش داخل می شود، می گوید من وابسته بر قدم های تو بودم، که قدم تو را پیش می بردم پس می بردم به حکم خدای تو. امروز بالای زمین دور زدم، لیکن در هیچ جا دیگر تو قدم زدن نمی توانی، قدم تو هم کنده شد. پنجمش می گوید من وابسته بر اجل تو بودم، وابسته بر روزهای تو بودم. امروز هرچی که سراغ کردیم بالای زمین دیگر از حیات تو هیچ روزی نیافتم. بنده از این شنیدن اینها البته آگاه می شود که من دیگر در این دنیا قرار من، حیات من تمام شد.